اینها هر برهه‌ای هر کسی در مقابل غرب قرار می‌گرفت رو در واقع اون جریان ضد مسیح آخرالزمانی نشون میدادن. یعنی یک برهه‌ای آلمان نازی نماد آنتی کرایست ضد مسیحه و تفکر نازیسم، بعدش کمونیسم شورویه و بعد از شوروی اینا واقعا انگار که عادت کرده بودن که همیشه یک ضد قهرمان باید داشته باشن دیگه. خب این فضا رو سوق دادن به سمت جامعه اسلامی و خب تو اون بره شما مستحضر دیگه فیلم های بسیار زیادی ساخته میشه و فضایی به وجود میاد در بین مردم جهان به واسطه اینکه خب اینا مخاطب سینمای امریکان خب و رسانه‌های غربی صهیونیستی هستن که این آنتی کرایست و این دشمن جدید ما قرار از بین مسلمانان برخیزه. مثلا با ساختشان یه سری از فیلم هایی که شیطان و جریان شر و اون ضد قهرمان از کشورهای اسلامی برمیخیزه مثل جنگیر و امثالهم و یک فضایی به وجود میاد که ما باید بریم شیطان رو در لانه بکشیم وگرنه باید در خانه بکشیم. یعنی اگر با اینها تو خود خاورمیانه و کشورهای اسلامی ما نجنگیم حتما اینا وارد سرزمین‌های ما خواهند شد. گلن بک یه برنامه‌ای داره، هم تو فاکس نیوز اجرا میکنه هم توی شبکه خودش داره. رسما داره Return of the 12 امام، یعنی بازگشت امام 12. ببین آمدن نه ها، بازگشت. جوئل ریچاردسون کتاب داره The Islamic Antichrist. یکی از فصل‌هاش بحث میکنه راجع به اینکه اساساً این مهدی وجود خارجی داره و وهم نیست. این 12 امام وجود خارجی داره. آقای ریگانی اومد رو نقدش کرد. خب گفت تو با این کتابی که نوشتی تایید کردی که یک انسان وجود داره که هزار مثلا 100 و خورده سال عمرشه. خب او بعد گفتش که بله وجود داره، منتها این با معجزات شیطانیه. ببینید اینا الان دارن ذهن مخاطبا رو آماده میکنن برای فردی از خاندان پیامبر، از نسل پیامبر که موجودی زنده. اینا اون اعتقاد رو دارن تزریق میکنن تو جامعه. منتها بدونید یه همچین کسی ظهور کرد، او ضد مسیحه، او ضد مسیحه، او ضد منجیه. توی عقایدشون هم میگن که همراه او یک مسیح دروغین هم هست. ببینید میگن آنتی کرایست میاد ضد مسیح، کنارش فرد دیگری هم میاد که او در واقع مسیح دروغینه. خب خیلی جالبه که دقیقاً وقتی ما در روایت خودمون داریم که امام زمان عجل الله با حضرت مسیح علیه السلام ظهور میکنن، خب اینا رو بررسی کردن. حالا دارن ذهن مخاطب یه جنگ ادراکی شناختی رو انداختن، میخوان ادراک جامعه جهانی رو به واسطه رسانه‌هاشون تغییر بدن. میگن یک روزی دیدید 2 نفر آمدن، معجزات هم داشتن، این تعجب نکنید. اینا قوا و نیروهای شیطانیه. اینا تو پیشگویی‌هاشون دارن قبل از ظهور جیسس کرایست باید 7 سال آشوب بر کره زمین در واقع به شکل بگیره و حالا دارن پیشگویی‌ها رو میسازن و نماد اون آشوب میشه کشورهای اسلامی، لشکر زامبی ها و رهبر این لشکر زامبی ها و امام اینها میشه آنتی کرایست، میشه ضد مسیح. من بخشایی از مصاحبه اجازه بدید مکس بروکس رو براتون بخونم. ازش سوال میپرسن که شما چرا وارد این فضا شدید؟ میگه که شما برای یافتن گرگینه ها، خوناشام ها، مومیایی ها، کوسه های غول‌پیکر باعث به دنبالشان بگردی، ولی زامبی ها خودشان به سوی تو میآیند. زامبی ها مثل یک نابودگر عمل نمیکنن، مثل یک ویروس عمل میکنن و این دلیل اصلی ترس من از آنهاست. یک نابودگر به طور طبیعی باهوش است، ولی ویروس فقط میخواهد گسترش پیدا کند، آلوده و نابود کند. برایش مهم نیست که چه اتفاقی میافتد. یک نوع بیفکری پشت رفتارهای اوست. خب تو مسابقه که 19 سپتامبر 2008 با واشنگتن پست انجام میده، ازش تو که شما دارید آرام تروریست ها رو به زامبی ها نسبت میدید، یعنی زامبی ها میشن تروریست شما، تروریست مقابل شما. میگه مقایسه میکنه، ببینید چه پاسخ میده. فقدان قدرت فکر کردن همیشه آن چیزی است که باعث ترس من از زامبی ها میشود. ایده که میگوید هیچ سرزمین بی‌طرفی وجود ندارد، هیچ اتاق مذاکره‌ای وجود ندارد، هر گونه افراطیگری غیر عقلانی مرا میترساند و ما در دورانی زندگی میکنیم که پر است از افراطیگری ها. این مصاحبه داره انجام میشه، این فیلم ها داره ساخته میشه، این کتاب ها نوشته میشه، بعد شما شاهد وجود اومدن داعشید. نماد بیفکری،
نماد شیوع به هر طریقی میخواد خودشو بکشه. ببینید ما با جریان مواجهیم که وقتی میخواد کاری انجام بده قبلش حتما ادراک سازی میکنه، ذهنها رو آماده میکنه برای اینکه شما مدیریت بشید. من مثلا رجعت رو مثال میزنم. خب این یکی از در واقع بنیانهای اعتقادی شیعی است. تو روایات ما فراوان، تو زیارت‌های ما زیاد میخونیم ادعیه‌مون آقا اعتقاد به رجعت و بازگشت اصل اساسی است. خب در قرآن هم اشاره داره. برای این بحث رجعت مثلا ما می‌بینیم اخیراً شروع کردن به فیلم‌های رو ساختن. این فیلم آخری هم که از مومیایی ساختن، جالب اون طرفی که میگه اون شیطان میخواد برگرده با همون لشکریانش، نقشه‌ای که نشون میده روی نقشه در عراق سمت حالا سامرا یا کربلاست لفظ حرم اومده. بله. میگه از همین قسمت این شیطان از همین قسمت، یعنی این سویت شده روی بحث شیعی و اون آخر زمان. دقیق روی مناطق شیعی، رو اسامی شیعی، روی اصلا فضا نگیم حتی اسلامی، فضا به سمت شیعی شدن رفت. بله خب این حرمی که میگه جزو اختصاصی های شیعه است. بس اول شد فضای این جبهه شر رو جا انداختن. شما از شویی که مایکل جکسون ساخت مرده ها زنده میشن بگیرید، بیایید آرام آرام اینا میشن جبهه شر و خطرساز. بعد این آرام آرام واضح فضای آخرالزمانی میشه و این آخرالزمانی اسلامیه، یعنی پیوند درست میشه، یعنی اینا شرن، آخرالزمانه و مسلمانان. خب یه فیلم میسازن اسم اوزامبی که این هم نام هم اسامه است و هم نام زامبی، یعنی اسامه بن لادن رو نشونه. توی این فیلم اسامه بن لادن که امریکایی گفتن ما رفتیم تو جنازه‌شو دریا انداختن، اسامه بن لادن که یک زمانی قهرمان مبارزه مثلا با امریکایی‌ها بوده زنده میشه برمیگرده. خب دیدی تو دریا برمیگرده و اون منطقه ساحلی هم که نشونه ساحل روسیه است. اینا یک طعنه میزنن به این که روس ها دارن کمک میکنن به اینها. چطور اول یک جبهه شری معرفی شد، آخرالزمانی شد، اسلامی شد و شیعی شد. خب بعد در ادامه این میاد حالا تو افغانستان نیرو جمع میکنه، نیروهای این زامبی و لشکر زامبی الله اکبر میگن، یعنی کاملا فضا دیگه چی میشه؟ اسلامی میشه. اینا وارد این فضای جدید میشن. تا اینکه از سال 2013 به بعد ما شاهد تمرکز بر فلسطینی، یعنی اینها میان دقیقاً تمرکزشون میبرن بر روی فلسطین که در اونجا اینجا محلیه که زامبی ها تمایل دارن به اونجا هجوم ببرن و ما باید ازش حفاظت بکنیم. فیلم میسازن در مورد زامبی ها که حالا دور تا دور شهر اینا دیوار کشیدن برای در امان ماندن از زامبی ها. خب بعد جالب خدمت شما عرض بکنم این کاملا با دیوارهای حائلی که در سرزمین‌های اشغالی ساخته شده منطبقه، یعنی ببین ادراک به وجود میاره برای جامعه مخاطب. حالا این جماعتی که زامبی شدن به کجا حمله میکنن؟ این خیلی مهمه. حمله میکنن به فلسطین اشغالی و چی در راه در امان ماندن ایناست؟ دیوارها. ببینید حالا مردمی رو فرض بکنید این فضا رو ذهنشون ساخته شده، ادراک درشون به وجود اومده، حالا بیا به اینا بگو که رژیم صهیونیستی نباید دیوار بسازه. نمیشه. این اصلا اصلا تمایلات داره نسبت به این مسئله. اون بخشی که اینا حمله میکنن به اورشلیم رو بعد چقدر اینجا شما از سرباز ارتش اسرائیلی منجی میبینیش و مدافع میبینیش، میگه اگه اینا نباشن واقعا چه کسی میخواد جلوی این زامبیا رو بگیره. و جالب اینجا زامبیایی که به صدا حساسن. خب و قبلش نشون میده که اورشلیم محل کلی همه با هم خوبن، مسلمونا کنار صهیونیست‌ها، نماد اسلامی رو نشون میده، دختر مسلمونی داره براشون آهنگ میخونه. خب بعد یهو این زامبیا حمله میکنن و اون سرزمین تصرف میشه. این میلیتاریسم رژیم صهیونیستی رو کاملا توجیه پذیر میکنه بر مخاطب جهان. این فیلم حس کردم 3600 تا سالن تو آمریکا در اختیار قرار گرفت. اینا روز جهانی زامبیا رو 12 اکتبر گذاشتن. تو این فیلم از اول تا آخرش یه ارتباطی بین عدد 12 و این زامبیا، مثلا 12 ثانیه طول میکشه تا اینا زامبی بشن و مثلا تو بخشای از فیلم اشاره به عدد 12